فقط 2 پوزیشن برای ارگاسم سریع زنان امتحان کن. تا حالا شده فکر کنید چرا بعضی پوزیشن ها بیشتر از بقیه زن رو به اوج میرسونه؟ خب امروز نمیخوایم فقط درباره لذت صحبت کنیم، بلکه قرار 2 پوزیشن طلایی رو بهتون معرفی کنم که اگر درست انجام بشه زنها رو زیر 1 دقیقه به ارگاسم میرسونه. آماده اید راز این حرکت ها رو کشف کنیم؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک ازمون حمایت کن. لطفاً با من همراه باش. فشار و تحریک کلیتوریس. کلیتوریس یک برجستگی کوچیک و حساسه که در بالای واژن قرار داره و مرکز اصلی لذت و رابطه جنسی زنان محسوب میشه و دارای هزاران پایانه عصبیه. کلیتوریس دارای 2 بخش داخلی و خارجیه که در قسمت آلت تناسلی زنان وجود داره. قسمت داخلی کلیتوریس قابل مشاهده نیست، اما قسمت خارجی اون که به اندازه 1 نخود هست دقیقاً در بالای مجرای ادرار قرار داره. تحریک اون میتونه به سرعت احساس لذت و ارگاسم رو برای زن ایجاد کنه. برای تحریک مرد باید به پشت دراز بکشه و زن روی شکم اون قرار بگیره. اینطوری کلیتوریس زن دقیقاً با ران یا لگن مرد تماس پیدا میکنه. حالا زن میتونه با حرکات ریز و دقیق خودش رو بالا و پایین بکشه. این حرکات باید آرام و کنترل شده باشه، طوری که فشار دقیقی به کلیتوریس وارد بشه. وقتی زن در این موقعیت قرار میگیره، فشار مستقیم به کلیتوریس باعث میشه که تحریک خیلی سریع و مؤثر باشه. این پوزیشن به زن این امکان رو میده که سرعت و شدت حرکاتش رو تنظیم کنه و از هر فشاری که بیشتر لذت میبره بهره مند بشه. تحریک کلیتوریس یکی از روش‌های اصلی ارگاسم زنان است. تحقیقات علمی نشون دادن که 80% زنان بیشتر با این قسمت تحریک میشن، چون این ناحیه یکی از حساس ترین قسمت‌های بدن زن هست و با تحریک درست باعث ترشح دوپامین و اکسیتوسین میشه که هورمون‌های شادی و لذت هستن. در این پوزیشن فشار دقیق روی کلیتوریس به این هورمون‌ها کمک میکنه تا در بدن آزاد بشه و ارگاسم سریعتر قویتری رو به وجود بیارن. این روش علاوه بر تحریک فیزیکی از نظر روانی هم زن رو در وضعیت بهتری قرار میده. زن وقتی خودش کنترل این حرکت رو در دست خودش میگیره میتونه شدت، فشار و حرکت رو کنترل کنه. حس اعتماد به نفس و لذت بیشتری رو هم پیدا میکنه. این حالت کمک میکنه که زن ذهنش رو از هر گونه استرس و فشارهای روزمره آزاد بکنه. حتما ویدئوی نقطه لذت مخفی بدن زن رو ببینید. نکات جالبی رو توضیح دادم. لینک رو در پایان همین ویدیو براتون گذاشتم. منتظر نظراتتون هستم. تحریک نقطه جی. نقطه جی یا همون نقطه جنسی یکی از مهمترین و حساسترین نقاط در بدن زنه که در داخل واژن قرار داره، در دیواره جلویی واژن. دقیقاً حدود 2 تا 3 سانتی متر از ابتدای واژن کمی بالاتر از محل ورودی هست. این نقطه از بافت نرمتر و کمی برجسته تر برخورداره و وقتی تحریک میشه میتونه به شدت
باعث ایجاد حس لذت و تحریک بشه. بسیاری از زنها از این نقطه برای رسیدن به ارگاسم عمیق و پرقدرت استفاده میکنن. به همین دلیل این نقطه اهمیت زیادی رو در لذت جنسی زنها داره. برای تحریک نقطه جی بهترین روش این هست که زن به پشت دراز بکشه و پاهاش رو به سمت قفسه سینه‌اش خم کنه. این حالت باعث میشه که مرد به راحتی زاویه‌ای ایجاد کنه تا بتونه به دیواره جلویی واژن دسترسی پیدا کنه. در این حالت مرد با حرکات آهسته و ریتمیک به طوری دقیق فشار روی دیواره جلویی واژن وارد میکنه. این فشار دقیق میتونه تحریکات شدیدی رو ایجاد بکنه و باعث رسیدن زن به اوج لذت بشه. چرا نقطه جی انقدر مهمه؟ چون تحریک این نقطه معمولاً میتونه ارگاسم های پیچیده و متفاوت رو برای زن به وجود بیاره. در حقیقت تحریک نقطه جی میتونه منجر به ارگاسم های طولانی تر و عمیق تر بشه. تحقیقات نشون داده که این نوع تحریک باعث ترشح هورمون‌های لذت مثل دوپامین و اکسیتوسین میشه که تجربه جنسی رو برای زن به شدت بالا میبره. در این روش زن میتونه کاملا احساس راحتی و کنترل رو داشته باشه و حتی خودش سرعت، فشار رو هم تنظیم کنه. در نتیجه این تحریک باعث افزایش اعتماد به نفس و لذت بیشتر برای زن میشه. همچنین این روش میتونه باعث افزایش احساسات عاطفی و فیزیکی بین زن و مرد بشه که تجربه عمیق‌تر از رابطه جنسی رو هم به دنبال داره. فرق تحریک کلیتوریس و نقطه جی. تحریک کلیتوریس و نقطه جی هر دو به لذت جنسی زنان کمک میکنن، اما هر کدوم یه تجربه متفاوت به همراه دارن. کلیتوریس که تو قسمت بیرونی واژن قرار داره پر از اعصاب حساسه و تحریکش سریعتر و شدیدتر هستش. وقتی مرد این ناحیه رو تحریک میکنه، زن معمولا خیلی سریعتر به ارگاسم میرسونه. این تحریک میتونه با دست، زبان یا آلت تناسلی باشه و خیلی از زنها این نوع تحریک رو ترجیح میدن. اما نقطه جی یکم پیچیده تره. این نقطه داخل واژن و روی دیواره جلویی قرار داره. وقتی درست تحریک بشه میتونه ارگاسم های عمیق تر رو ایجاد کنه که معمولاً احساسات درونی بیشتری رو برای زن به همراه میاره. تحریک نقطه جی نیاز به موقعیت خاص و فشار دقیقی رو داره تا تأثیر گذار بشه و باعث لذت‌های طولانی و پیچیده تر هم بشه. به طور کلی تحریک این دو نقطه میتونه تجربه جنسی زن رو به شدت لذت بخشتر براش بکنه. اگر دوست دارید چیزی اضافه کنید حتما برام بنویسید. سابسکرایب و لایک یادتون نره. شما باعث دلگرمی من هستید. همیشه شاد باشید.